خب دوستان، اگه موافق باشید یک سفر کوتاهی داشته باشیم به استان آذربایجان غربی و جلسه رونمایی از دستگاه ردیاب در اردیبهشت سال 97. دستگاه ردیاب هر نوع ماده جامد و مایع بر مبنای تکنولوژی بهره‌گیری از اثرات الکتروستاتیک و بهره‌گیری از میدان‌های دو قطبی الکترونیکی ساخته شده و بنابراین هیچ مشابه خارجی نداره و دارای گواهینامه ثبت اختراع بین‌المللی هست و توانمندی که این دستگاه داره میتونه هر نوع منابع حیاتی مثل منابع نفتی، منابع معدنی، منابع آبی را واسه ما از فواصل دور شناسایی بکنه. بله، ظاهراً بعد از این جلسه نمایشی کار این مخترع بسیجی پیش میخوره و اون در قابلمه که دستش خراب میشه و آنتنش هم کج میشه و خلاصه از این ردیاب منابع نفتی هیچ آبی گرم نمیشه. این در قابلمه و آنتنم تو انبار خاک میخورن تا اینکه چی میشه؟ بقیهش رو خودتون ببینید. اساسش هم اینه که با استفاده از ایجاد میدان مغناطیسی، یعنی استفاده از ویروس دو قطبی که داخل این دستگاه تعبیه میشه، هر نقطه از محیط تا شعاع 100 متر که آلوده باشه، آنتن این دستگاه درست در مقابل اون نقطه قرار میگیره و در عرض حدود 5 ثانیه موفق میشه این نقطه آلوده رو کشف کنه. حسنی که این دستگاه داره اینه که نیاز به خونگیری نداره، کاملا از راه دور این کار رو انجام میده و هوشمندانه عمل میکنه، یعنی هم برای غربالگری های خیلی انبوه جواب میده، سطوح رو کاملا تشخیص میده، نقاط آلوده و انسان هایی که به این ویروس آلوده است. خب اینجاست که با ابتکار و خلاقیت بالای پاسدار سلامی اون در قابلمه‌ای که قرار بوده منابع نفتی رو ردیابی بکنن یک مرتبه تبدیل به کرونایاب مستعان میشن. اینا همه چیشون یه شبه است، همونطور که علی گدا یه شبه ولی فقیه شد و رئیسی تصدیق شیشی هم یه شبه دکتر شد، ردیاب نفتیشون هم یک شبه ردیاب کرونایاب شد. البته این کرونایابشون هم به قدری افتضاح و مفتضح بود که مدت هاست دیگه هیچ صدایی ازش در نمیدن، یعنی کله خامنه ای طوری توی این موضوع کرونایابی که ارائه کردن گیر کرده که راه پس و پیش براش نذاشته. یه چیزی هست تو این مایه ها. خب خلاصه اینکه قید کرونایاب مستعان رو هم زدن، بعدش رفتن سراغ واکسن برکت که اون هم با یک چنین واکنشی از طرف مردم روبرو شد. میگن از تو برکت، از خدا برکت. الان شرایط عوض شده. چی شده؟ واکسن برکت به سوی خدا حرکت. بله، وقتی آبکی بودن واکسن برکت هم مشخص شد و خامنه از ترس مردم مجبور شد حرفشو پس بگیره و بگه که واکسن وارد بکنین، اون وقت بازم نظام ولایت با وضع قمر در عقربی مواجه شد که در فضای مجازی اون رو اینطوری سوژش کردن. ایرانی میخوای یا خارجی؟ چه فرقی میکنه؟ این حالاتیه که بعد از واکسن ایرانی به این عزیزان دست میده. عزیزانی که واکسن خارجی میزنن چجوری میشن؟ خودتون ببینید. حالا شما ایرانی میخوای یا خارجی؟ من اگه میشه نصف ایرانی نصف خارجی. تنها مورد نصف نصفمون این مورد بوده. بخواد پر بگیره، بخواد آزاد بشه، امیدن ها بوده. خلاصه این که الان عالم و آدم میدونن که خامنه ای سرنوشتش رو به
کرونا گره زده و برای جلوگیری از قیام تا کجا به این ویروس منحوس نیازمنده. قطعه رو با هم ببینیم که بیان تصویری رابطه بین کرونا و ولایت است.